واکنش ها به کشف بزرگترین تونل استراتژیک کشف شده زیر نوار غزه همچنان ادامه داره. تونلی که حتی تردد ماشین در اون امکان پذیره. یکی از فرماندهان اسرائیل گفته عرض این تونل نشون میده که قرار بوده از اون برای حملات با وسایل نقلیه علیه ساکنان غیر نظامی اسرائیل کنار مرز غزه استفاده بشه. ارتش اسرائیل به خبرنگار ما در تل آویو گفته که اطمینان داره تونل مشابهی احتمالاً به همین وسعت در جنوب نوار غزه هم وجود داره. امروز جزئیات این تونل که به تازگی منتشر شده رو بررسی می‌کنیم. به گفته ارتش اسرائیل نزدیکترین دهانه‌های تونل به مرز اسرائیل اینجا واقع شده، در 400 متری گذرگاه ارس. تونل از زیر جاده صلاح‌الدین عبور می‌کنه. این نقشه کامل این تونل که ارتش اسرائیل منتشر کرده. در این نقشه مشخصه که نقاطی از تونل از زیر جاده صلاح‌الدین عبور می‌کنه. تونل چند شاخه است و طول متفاوت داره. در مجموع طول این تونل 4 کیلومتره و در برخی جاها تا عمق 50 کیلومتری زمین فرو رفته و همینطور هم که روی نقشه مشخصه در مجاورت مناطق مسکونی ساخته شده. برخی نقاط تونل اونقدر عریضه که ماشین هم میتونه درش تردد کنه. عکس‌هایی که ارتش اسرائیل منتشر کرده وجود ماشین‌های سنگین رو در این قسمت تونل نشون میده. و ویدئویی هم از محمد سینوار، برادر رهبر حماس در غزه منتشر شده که به ادعای ارتش اسرائیل در حال تردد در همین تونله. گفته میشه ساخت این تونل هم زیر نظر محمد سینوار انجام شده. به غیر از اینکه این تونل مجهز به شبکه ارتباطی، برق و لوله کشی هم هست، ارتش اسرائیل با انتشار عکس‌های مدعی شده که در نقاطی از این تونل به موشک و سلاح‌های نیروهای حماس هم دست پیدا کرده. عمق این تونل هم همونطور که گفتم 50 متره. به گفته مقامات اسرائیل مواد مورد استفاده در این تونل تا الان دیگه در تونل‌های حماس دیده نشده. هفته پیش ارتش اسرائیل اعلام کرده که از آغاز حمله زمینی به نوار غزه بیش از 800 دهانه تونل رو کشف کرده که حدود 500 موردش قبلا تخریب شده بود. هزینه حفاری، خاکبرداری و ساخت و ساز این تونل ها میلیون ها دلار برآورد میشه. وزارت امور خارجه اسرائیل گفته بود که حماس از سال 2007 تا 2014 1370 تونل ساخته که هزینه اون نزدیک به 1,250,000,000 دلار بوده. هزینه ای که با برآورد اسرائیل میشده با اون 2 بیمارستان، 20 مدرسه و 6 برج و مرکز تجاری ساخته بشه.